سلام رفقا، تو این ویدیو میخوام خیلی ساده در مورد مقاومت الکتریکی باهاتون صحبت کنم. همونطور که توی تصویر دارید میبینید، فقط این ظاهر قضیه است. خیلی ساده میخوام توضیح بدم. بخش دوم مهمه که شما میتونید بدون نقشه هم وقتی دارید یک مقاومتی رو تست میگیرید بتونید بدون نقشه آنالیزش کنید به چه صورت روی مدار قرار گرفته یا میتونه چه شکلی از مدار باشه. بریم سراغ قسمت اولمون. خب مقاومت با آر بزرگ انگلیسی توی این شماتیک نشون داده میشه، یا این دوتا تصویری که دارید میبینید. اگه دارید این تصاویر روی بورد با نقشه مطابقت میدید، وقتی قطعه رو که میبینید و میاد روی نقشه و یکی از این تصاویر رو میبینید، نمادها رو میبینید، متوجه میشید که این یک مقاومت الکتریکیه. مقاومت کاربردهای زیادی دارن، میتونن سه تا از مهمتریناشو بهتون میگم که توی تلفن همراه زیاد استفاده میشه: کم کردن جریان، تنظیم سطح سیگنال و تقسیم ولتاژ. خب این تصاویر هم دیدیم، قیافه هاش هم که اینجا توی تصویر دارید میبینید. دو تا نمونه من قرار دادم و این شد کل داستان به قول گفتنی مقاومت الکتریکی. یه نکته داره که اگه شما بخواید یک مقاومت الکتریکی و ohmشو بگیرید، خب همونطور که می‌بینید روی مولتیمتر روی نماد اومگا هست. اومگا هم همون نماد اوم چک هست، یعنی کسی بهتون گفتش اوم این مقاومت رو بگیر، سلکتور رو میذاری روی این نماد و پراپات رو میزنی، یکیشو به این سر مقاومت و یکیشم به اون سر مقاومت و اوم اون مسیر رو میگیری. فقط نکته‌ای که هست، میتونه تو اون مسیر مقاومت ها، المان ها، آیسی های دیگه هم بهش درگیر باشه و اوم مسیر تحت تاثیر قرار بگیره و تغییر کنه. به طور مثال اگه دارید روی نقشه میبینید 1 کیلو اوم نشون داده و شما میاد با مولتیمتر چک میکنه، امکان داره مثلا 2 کیلو اوم بهتون نشون بده و این شما رو به اشتباه میندازه و ممکنه که مثلا بیاد دستکاریش بکنید. و بهترین حالتش اینه که اون مقاومت از مدار خارج کنید و بیرون بورد اومش رو بگیرید که متوجه بشین اون مقاومت درست هست یا خیر. که از نظر کاری توی تعمیرات تلفن این کار اشتباهیه و ریسک خیلی بالایی داره. میتونه این مقاومت کنار یه آیسی چسبی باشه و ریسک کارتون رو بالا ببره، فقط به خاطر اینکه شما میخواید اوم این مقاومت رو بگیرید. پس بهترین حالتش چجوریه که شما بیاید چیکار کنید؟ تست دیود بگیرید. حالا تو بخش دوم بهتون میگم با تست دیود چطوری میتونید هم اندازه بگیرید تا صحت سلامت اون مقاومت رو به دست بیارید، همین که متوجه بشید اصلا این مقاومت به چه صورت توی مدار قرار گرفته یا چه نوع مداری میتونه باشه. این از این نکتهش بود. بریم بخش دوم تا بقیه داستان رو بهتون توضیح بدم. خب دوستان، اینجا ما 5 تا حالت داریم برای مقاومت ها و خب تو ویدیو اولم بهتون توضیح دادم که به چه صورتی هستش با مولتیمتر میاد این تست رو میگیرید. یعنی تست دیود پراپ قرمزتون به بدن خورده، با پراپ مشکیتون به دو سر مقاومت میزنید. خب حالا اینجا به این 5 تا حالت رو میریم جلو تا من بهتون توضیح بدم که چطوری متوجه میشید این مقاومت به چه صورت توی مدار قرار گرفته. قسمت اول، خب من پراپ مشکیمو میزنم یک بار به این سمت مقاومت، به طور مثال به من اشاری 300 نشون میده و یک بار دیگه جابجا میکنم پراپمو میزنم به اون سر مقاومت دوباره مولتیمتر به من روی تست دیود اشاری 300 نشون میده. این چه مفهومی داره؟ یک، متوجه میشم این مقاومت روی به صورت سری قرار گرفته و همچنین نوعش نوع فیوزی هست. مثل آیفون 6 تو بخش بکلایتش تو کاتود 1 و 2 از این مقاومت استفاده شده و برای کنترل جریان اگه از حد نصاب بالاتر بره، به طور مثال اون مقاومت میسوزه و بخشی از تصویر بکلایتتون تو آیفون 6 توی LCD TFT تاریک میشه یا سیاه میشه که یکی از اون ایرادشه. با همین تست ساده شما متوجه شدید این یک مقاومت فیوزی هست و توی به صورت سری قرار گرفته. خب بریم حالت دوم. حالت دوم به این سمت مقاومت کابل رو میزنید، کابل مشکیتون رو به شما اشاری 300 نشون میده و جابجا میکنید و اون سر مقاومت میزنید بهتون اشاری 350 میده. خب اینجا چی متوجه میشیم؟ دوباره متوجه میشیم این مقاومت به صورت سری قرار گرفته و این مقاومتمون دارای اوم هست. حالا میتونه 1 کیلو اوم باشه یا بالاتر باشه که اونو باید نسبت به اون توی نقشه چک کنید و توی خیلی از مدارها استفاده میشه ولی نمیتونیم دقیقاً بدونیم چه نوع کاربردی داره توی این بخش و فقط میتونیم در نظر بگیریم که اینجا داره به قول گفتنی
جریان رو محدود میکنه. بس خیلی ساده متوجه شدیم، یک داره این مقاومت جریان رو محدود میکنه، دو توی به صورت سری قرار گرفته. میایم توی بخش سوم. بخش سوم دوباره این سمت مقاومت به من اشاری 300 میده رو تست دیود و اون سر مقاومت به من OL میده. خب باز من متوجه میشم این مقاومت به صورت سری قرار گرفته. دو، این سمتی که OL داره به من نشون میده، باز من متوجه میشم یا این اولا که متوجه میشم این مقاومت خیلی اوهمش بالاست که داره به من OL نشون میده از این سم. بس اینم متوجه شدم. سومیشم که از خود OL متوجه میشم یا مسیر قطعه یا دارم کانکتور، به طور مثال کانکتور روی این مقاومت روی یکی از کانکتورها قرار گرفته، به یکی از پین های کانکتور حالا شارژ متصل شده و چون اون فلت شارژمون جدا شده OL داره نشون میده، یعنی مدار بازه. یا هم که یه به یه آیسی رفته و نسبت به ترانزیستوری که اونجا قرار گرفته نوع P یا N نمیتونیم ما تست دیود استفاده کنیم، برای همین OL نشون میده. تو این OL گفتم میتونید پراپتون رو عوض کنید، اسکیپی تستش رو بگیرید، امکان داره تو اون حالت به شما اوهم بده و شما مطمئن میشید که این مسیر وصله، ولی به خاطر ساختار مدار ممکنه شما تست دیود رو نگیرید. خب اینم بس به این صورت شد. میایم حالت چهارم. حالت چهارم به من داره 4 تا صفر نشون میده، یعنی اشاری 3-0 اتصال کوتاه، یا اینکه این سر به بدنه راه میده. گفتم دیگه مولتیمترتون رو باید دو تا پراپتون رو به هم بزنید رو تست دیود و عموما اگه به شما اشاری 3-0 نشون میده اون مولتیمتر درصد خطای پایینی داره، ولی اگه داره 2-0-1 2-0-2 نشون میده احتمال داره که کابلتون کیفیتش خوب نیست که داره این اوهم نشون میده، و اگه بالاتر داره نشون میده که دیگه مولتیمترتون درصد خطاش بالاست و با هم قاطی شده، اصلا به درد این نمیخوره که تو این دوره که دارید از مولتیمتر استفاده میکنید از اون مولتیمتر استفاده کنید. پس حتما یه مولتیمتر از نوع فلوک بگیرید، حالا نسبت به بودجهتون فلوک 101 یا اگه وسطتون میرسه یا تواناییشو دارید میتونید از فلوک 115 115 117 استفاده کنید. خب حالا من میام این سر مقاومت میزنم، این سری به من 205 میده. خب این که دو سر به من داره اتصال کوتاه نشون میده. این نوع گذاشتم برای دوستانی که میان به قول گفتنی سریع تزریق ولتاژ میکنن. این مقاومت عموما میتونه توی بخش های مدار آنتن قرار بگیره، بس میشه به حالت موازی قرار گرفته ولی به مسیر سری متصل. در اصل بخوایم حساب کنیم اگه ورش دارید میتونه مدار به مشکل بخوره یا اون لاین به مشکل بخوره. این مقاومت یک میخوایم حساب کنیم به صورت سری قرار گرفته، به صورت کلی، در صورتی که روی نقشه به صورت موازی نشونش داده و برای تنظیم سطح سیگناله. و این بود از این که قشنگ راحت متوجه شدید. پس اگه دارید همچین چیزی رو میگیرید باید دقت کنید. اگه تو مدار آنتن به طور مثال دارید چک میکنید و همچین مقاومتی برمیخورده به این شکل داره به شما اوهم نشون میده، دست به گیرنده هاتون نمیزنید، از شورت کیلر به هیچ عنوان استفاده نمی کنید چون میزنه تمام اون لاین رو میتر کنه. اینا رو دیگه خودمونی گفتم تو این دوره که متوجه بشید بس هر اتصال کوتاهی اتصال کوتاه نیست. خب بریم آخریه که از همه مهمتره و جالبتره. خب آخریه من میزنم به این سمت مقاومت به من 4 تا 0 نشون میده، بس اتصال کوتاه یا اشاری 3 تا 0 نشون میده مولتیمتر رو تست دیود و میزنم به اون سر مقاومت و به من به طور مثال اشاری 350 نشون میده. این چه معنی میده؟ این به این معنی میشه که عموما احتمال 90% این مقاومت به صورت موازی توی مسیر قرار گرفته و کارش چیه؟ کارش کنترل جریان هستش توی اون مدار. به طور مثال ما 5 تا از این مهمتریناشو بهتون میخوام توضیح بدم. یکیش رکسته، یکیش میتونه تو مدار ریست روی مسیر ریستمون قرار بگیره. این نوع مقاومت میتونه روی میگم توی سی پی یو و روی بیس باند آیفونمون میتونه این پایه قرار بگیره رکست و روی ترانزیستورهای کنترلیمون
به قول گفتن اون 5 ولت شارژمون که میخواد وارد ترایستار بشه، یه ترانزیستور برای محافظت قرار دادن که به قول گفتن ولتاژمون از حد نصاب بالاتر بره قطع میشه و به قول گفتنی محافظت میکنه از مدار شارژمون. اونجا یه پایه گیت داریم که یه دونه مقاومت بهش متصل شده نوشته ریورس گیت که اونم باز داره به صورت کلی داره جریان رو کنترل میکنه و فقط یه مقاومت از یک سر به پایه گیت اون متصل، از یه طرف دیگه به زمین متصل شده و داره جریان به قول گفتنی کنترل کننده جریان مسیر هستش. و 3 تا مدل دیگه هم هست. یه دونه آیرف که عموما آیرف تو بخش های دیجیتال آنالوگ استفاده میشه این مدار. ZQ توی عموما توی مسیر مدارهای بقول توی هارد، توی نند و توی حالا UFS و eMMC استفاده میشه و همین ZQ توی CPU هم قرار داره. CPU چون پردازشگره اکثر این مدارها تو اونم میتونن باشن. و آخرش هم NTC هستش که باز مقاومت های حرارتی هستن که باز هم اونا دارن جریان رو کنترل میکنن و همه اینا به صورت کلی شکل کاریشون میتونه متفاوت باشه ولی به صورت کلی دارن جریان رو کنترل میکنن و به همین سادگی شما با این حالتی که بهتون گفتم گرفتید عموما 90% مقاومت هایی که به این شکل اوهمشون رو میگیرید به این شکل هستن و کنترل کننده جریان هستن تو اون مسیر. دیگه حرف خاص دیگه ای نیست. این 5 تا رو بهتون توضیح دادم. روی مسیرها که تست بگیرید خیلی راحت الان میتونید مقاومت ها رو خیلی راحت تست بگیرید و آنالیز کنید که این مقاومت به چه شکلی قرار گرفته و با یه تست دیود شما میتونید از سرعت و سقم سالم بودن مقاومتتون متوجه بشید. خب دوستان یه حالت شیشم هم هست که میخوایم از توی دل اون این 2 تا معادله رو مطمئن بشیم. نکنید مثل نقشه مثل تصویر قبلی یه طرف اشاری 300 رو به همون نشون میده، اشاری 30 نشون میده یعنی به زمین خورده، از یه طرف داره به ما به طور مثال اشاری 190 نشون میده. اگه ویدیوهای رایگان تعمیرکار خاص دیده باشید یه دونه بود گفتم مدل خونسا هستش که اعداد با هم برابره، یعنی تست دیود و تست امپدانس هم با هم برابره. این همونه. یعنی اگه یعنی اگه این سر مقاومت به شما اشاری 190 داد و تست امپدانس هم گرفتید اونم اشاری 190 داد، متوجه میشید که این مدار یا رکست یا ZQ. حالا ZQ عموما توی هارد هست و CPU و رم و رکست هم دوباره یا توی CPU هست یا توی بیسبان. در کل 2 تا حالت هستن که به این شکلن، یا رکست یا ZQ. به همین راحتی میتونید تشخیص بدید ولی به شرطی تست دیود و امپدانستون با هم عددش برابر باشه. این کل این ویدیو مقاومت بود. امیدوارم این بخش به دردتون خورده باشه. بریم ویدیو بعدی.